سلام خدمت همراهان عزیز، امیدوارم که خوب و سلامت باشین. امروز با طرز تهیه یه آش خیلی خوشمزه به نام آش ماش در خدمتون هستم. برای تهیه این آش حبوباتی که لازم داریم از شب قبل خیس میکنیم: عدس، چشم بلبلی، لوبیای چشم بلبلی و البته ماش و بلغور گندم. من استفاده کردم. از شب قبل خیس میکنیم، آبش رو چند بار عوض میکنیم. البته در تهیه این آش بسیار خوشمزه و متفاوت در دوستان عزیزان در تهیه این آش از برنج استفاده میکنن، ولی من خودم به شخصه برنج رو برای آش دوست ندارم، بنابراین از بلغور گندم استفاده کردم. اونم جهت لعابی که به آش میده. البته عدس هم انتخابی هستش. عدس، ترکیب عدس و ماش مزه خیلی متفاوت و خوبی رو به آش ما میده. در اصل برای تهیه این آش زیاد حبوباتی احتیاج نداریم. ماده اصلیش ماش هستش و لوبیای چشم بلبلی و برنج، ولی من به جای برنج بلغور گندم و عدس هم بهش اضافه کردم. همونجور که در تصویر مشاهده میکنید ادویه هایی هم برای این آش استفاده میشه که باز بعضیاش انتخابی هست، ولی نعنای خشک و پونه همراه پیازداغ فراوون طعم این آش رو چندین برابر میکنه و بقیه ادویه هم زردچوبه، نمک، فلفل، پودر سیر، هر آنچه که خودتون دوست دارید میتونید به این آش اضافه کنید که من از پودر پیاز، پودر سیر، فلفل قرمز، فلفل سیاه استفاده کردم. در اینجا همونطور که مشاهده میکنید من ترجیح دادم که حبوباتم در آرامپز پخته بشه، ولی شما عزیزان میتونید اول یه پیازداغ بسیار فراوون تهیه کنید و ادویه ها هم در پیازداغ یه کوچولو تفت بدین. بعد حبوباتی که خیس کردی رو به پیازداغ اضافه کنین. ولی من از اونجایی که حبوباتم رو جدا در آرامپز میپزم، پیازداغم رو جدا درست میکنم، بعد ادویه ها رو بهش اضافه میکنم. ولی شما همه این مراحل رو میتونید در یک قابلمه انجام بدین. همونجور که مشاهده میکنید پیازداغ فراوون برای این آش درست میکنید و اینجا من میخوام بهتون نشون بدم که حبوبات من در حال پختن هستش و اندازه حبوبات ماش یک پیمانه هستش، بقیه حبوبات ما نصف پیمانه هست. حالا هر جور پیمانه شما میخواین حساب کنید، میخواین با لیوان دسته‌دار حساب کنید، با کاسه حساب کنید، با هر آن چیزی که خودتون صلاح میدونید سایزش میخواین استفاده کنید. ماش فقط بیشتر هستش، بقیه حبوبات ما نصفش هستش. پیازداغ من آماده شد، من ادویه ها رو بهش اضافه میکنم. نعنای خشک و پونه خشک خیلی خوشمزه میکنه این آشو. برای عزیزان و دوستانی که در خارج از ایران زندگی میکنن و پونه خشک در دسترسشون نیست، همون اورگانو میتونن استفاده کنن. سبزی هاشم که همونطور که میدونید جعفری، گشنیز، پیازچه و چیزایی که ما استفاده میکنیم و در دسترسمون هستش و اسفناج. همیشه برای لعاب بیشتر آش میتونین از اسفناج خیلی سالمتر و بهتر هستش. برنج یه مقداری نشاستش هم بیشتر هستش، خیلی خوبم لعاب میده، ولی از عذرخواهی میکنم، اسفناج هم استفاده کنید خیلی خوب میشه. حالا من سبزیرم اضافه کردم و یه مقداری از اون سبزی خشکم که پونه و نعنای خشک هسته با کشک یه کوچولو تفت خیلی کم میدم، یه مقدار کشکم باز بشه و به آشم اضافه میکنم. آش ما کماکان در حال پختن هستش
میتونید زردچوبه و نصفی از ادویه هاتون رو هم در این مرحله تفت بدین، ولی من با پیازداغ تفت دادم و همه رو اضافه کردم. کشکم به آشمون اضافه میکنیم و همونطور که مشاهده میکنید لعاب آشم من بهتون نشون میدم. البته من سبزی رو تقریبا در آخر اضافه میکنم برای اینکه دوست دارم یه مقداری سبزتر باشه و اون خاصیت خودش رو سبزی از دست نده، ولی میتونید در اوایل پختم اضافه کنید. آش ما اینجا یه مقداری رنگ و لعابش بهتر شده، ادویه ها همه ترکیب شده و اینم ترکیب حبوبات هستش که مشاهده میکنید. ترکیب ماش و عدس خیلی خیلی مزه آش رو خوشمزه میکنه، یعنی واقعا مزهش متفاوت و 2 چندان خوشمزه تر میشه. خب عزیزان، آش ما آماده شد. میتونیم آش رو تزیین کنیم با نعناداغ، پیازداغ و کشک. جای شما عزیزان بسیار خالی، طعم بسیار متفاوتی داره. اگر دوست دارید که یه آش با طعم متفاوت نوش جان کنید، توصیه میکنم یه آش رو درست کنید و نمیتونم بگم مقایسه با آش رشته یا آش جو آشای دیگه بکنم، ولی میتونم بهتون بگم که این آش طعمش بسیار متفاوت هستش و خوشمزه هستش. به هر حال ممنونم از همراهی و توجهتون. دوستان عزیز، کامنت، لایک، شیر یادتون نره، ما رو همراهی کنید. تا یه برنامه دیگه همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ می سپارم. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. خدا نگهدار.